وارد اون ور شدیم اینجا رو. عجب زیباست. از قسمتی از کوردیرا بلانکا، از یکی از دره‌های اصلی وارد این قسمت دیگه ای شدم که تقریبا میشه گفت مرتفع ترین قسمت این منطقه هست. صبح بخیر. دیشب و توپ گرفتم خوابیدم تا صبح و دیگه ساعت 6 رو بود که بیدار شدم و دیگه شروع کردم به جمع کردن اسبابا و دیگه دارم آماده میشم که حرکت بکنم و اول میرم صبحونه میخورم باشون و بعدم دیگه باید خداحافظی بکنم. دیگه اسبابا رو جمع کردم، آفتابم طلوع کرده، اینا هم شروع کردن به کار، طبیعتاً دارن آبیاری میکنن، هوا هم بسیار خوب، آفتابی، آسمون آبی و واقعا از این بهتر نمیشه. Buenos días. ¿Cómo estás? مادر خانواده صبحونه رو آماده کرد، نیمرو، سیب زمینی سرخ کرده، گوجه و همچنین یک نوشیدنی مخصوص خودشون که با گندم، با آرد گندم درست میکنن، رنگ قهوه‌ای و کرم پررنگی داره و واقعا دمشون گرم. دارم لذت میبرم از این مهمون نوازی و از این پذیرایی که دارن از من میکنن و برای بار چندم دارم میگم بسیار خوش شانس بودم که چنین اتفاقی برای من افتاد تا اینکه بتونم مهمان اینها باشم. صبحونه رو باید بخورم و اسبابا رو جمع کنم و حرکت کنم برم، هرچند که دوست دارم بیشتر بمونم اینجا و با اینا آشنا بشم، بیشتر آشنا بشم، ازشون بیشتر یاد بگیرم، ولی خب فرصت نیست و طبیعتاً باید به راهم ادامه بدم. اورای میدی است یانگای. در حین صبحانه کلی با هم دیگه گپ زدیم و من هم بهشون گفتم که اتفاقا منم صبحونه ها جوی دوسر میخورم. شب قبل جوی دوسر رو توی شیر یا آب همراه با کمی کره بادام زمینی، موز و سیب و مقداری گردو میذارم خیس بخوره تا صبح آماده خوردن بشن. میگفت که اونا رو نمیپذیر، میگفتم که نه، همینجوری کافیه که بذاری توی شیر یا آب یک شب بمونه و بعد ببین عجب چیز خوشمزه‌ای میشه. بعد از صرف صبحانه اسباب‌ها رو بار موتور و سپس از جفرسون و خانواده‌اش تشکر و خداحافظی کردم. بعد از صبحونه اسبابا رو جمع کردم و از این خانواده بسیار مهربون که واقعا تجربه بی‌نظیری باهاشون داشتم خداحافظی کردم و به راهم ادامه دادم و دائما مغزم درگیر این اتفاقیه که افتاده، با اینکه اولین بار تو زندگیم نبود و در طی سفرهام نبود که با چنین تجربه خوبی برخورد میکنم، ولی کماکان دارم بهش فکر میکنم که عجب تجربه‌ای بود. یک حرکت ناشیانه از من سر زد و در نهایت ختم شد به یک مهمون نوازی، به یک تولد و چنین تجربه بی‌نظیری. دارم به راهم ادامه میدم و امروزم طبیعتاً باید صعود و فرود بکنم، برم بالا و پایین از طریق همین جاده‌های خاکی و پیچ در پیچ و طبیعتی بسیار زیبا. امروزم یک هوای آفتابی، آسمون آبی و یک دمای مطبوعی هست که موتور سواری رو حسابی لذت بخشتر میکنه. امروز برنامه‌م اینه که در طی این مسیر برسم به بلندترین نقطه این منطقه، البته بلندترین جاده منظورم هستش، وگرنه قلل اینجا که بیش از 6000 متر ارتفاع دارن و البته باید قبل از رسیدن به اونجا چند تا کوه رو رد بکنم، بیام پایین، برم بالا و در نهایت هم به اون منطقه برسم. و اینطور که توی نقشه
دیدم در چند کیلومتر آینده چند تا دریاچه هم خواهم داشت که از کنار اونها عبور خواهم کرد. جاده‌ای که توش رانندگی میکنم جاده شماره 106 هست. کم کم شروع کردم به بالا رفتن. مسیر باریک و خاکی بود و هر پیچ منظره تازه جلوی چشمم باز میکرد. مزارع کوچک و خانه‌های محلی کم کم جای خودشون رو به دامنه‌های خالی از سکنه دادن و قله‌های بلند کوردیرا بلانکا از دور پیدا شدند. هرچه پیشتر میرفتم پیچ و خم‌ها تندتر و هیجان مسیر بیشتر میشد. جاده مثل مار پیچیده بود و من هم با موتور در این ارتفاع بالا حس عجیبی داشتم. هم هیجان زده بودم، هم تمرکز کامل روی جاده داشتم. بعضی جاها جاده درست از لب پرتگاه رد میشد و وقتی به پایین نگاه میکردم رودخونه‌های باریک مثل خط نقره‌ای در بستر سبز دره دیده میشدن. کم کم وارد منطقه واکریا شدم. سر پیچان باید حسابی مواظب بود، مواظب کامیون‌ها. پیچا هم تند هستش، همین که جاده خلوت هست و خیلی از این راننده‌ها فکر میکنن که هیچ کس نیست و بدون احتیاط سر پیچا دور میزنن و برای همین هم باید بوق زد سر پیچا و همین که احتیاط رو خیلی رعایت کرد تا اینکه حادثه پیش نیاد. تو این جاده هایی که تقریبا هیچ ماشینی نیست سالانه تصادفات مرگبار زیادی اتفاق میفته که یکی از این حوادث که بیشترین کشته ها رو داره پرت شدن اتوبوس ها هست به دره، از جاده پرت میشن و میفتن پایین. خب طبیعتا یک اتوبوس هم ظرفیتش زیاد هست و هر موقع یه اتوبوس پرت میشه حدود 27 نفر 30-40 نفر کشته میشن. به هر حال علاوه بر این که هم باید لذت ببرم از این جاده ها، باید حواسم هم حسابی جمع بکنم تا سر این پیچا یه موقع حادثه ای پیش نیاد. این مسیر یکی از زیباترین تجربه های من در پرو بود. ترکیبی از هیجان، سکوت و مناظری که هیچ وقت از ذهنم پاک نمیشن. از دهکده واکریا که عبور کردم جاده 106 رو ادامه دادم و بلافاصله شروع به ارتفاع گرفتن کردم. جاده خاکی و کم عرض بود. در بسیاری از نقطه‌ها تنها فضای عبور یک خودرو یا یک موتور وجود داشت. در ارتفاع بالا پوشش گیاهی کمتر میشد و مناظر بازتر میشدند. از اینجا قله یاناپاچا قابل مشاهده است. هوا خنکتر شد و به دلیل ارتفاع نفسگیری کمی دشوارتر میشد. جاده همچنان پرپیچ و خم بود و چندین بار مسیر به شکل زیگزاگ بالا میرفت تا به نقطه مرتفع برسم. بعد از عبور از یک سری از پیچ‌های تون به دریاچه سویروکوچا رسیدم. دریاچه درست کنار جاده قرار داشت و یک نقطه مناسب برای یک توقف کوتاه بود. مسیرم رو ادامه دادم و میبایست که صعود کنم و همینطور از طریق جاده‌های پیچ در پیچ به سمت بالا برم تا اینکه در نهایت به گذرگاه پورتاچوئلو رسیدم، مرتفع ترین گذرگاه در این منطقه. وارد اون ور شدیم اینجا رو. عجب زیباست. از قسمتی از کوردیرا بلانکا، از یکی از دره‌های اصلی وارد این قسمت دیگه ای شدم که تقریبا میشه گفت مرتفع ترین قسمت این منطقه هست، مرتفع ترین جاده در حقیقت که 4700 متر بالای سطح دریاست و از اون طرف اومدم این ور، از یک دروازه مانندی بر رد میشدم و وارد این محل شدم و اون طرف هم میشه قلل پوشیده از برف رو دید که بعضی از اونها ارتفاعشون بالای 6000 متر هستش و باد بسیار شدیدی میاد اینجا، ارتفاع هم زیاد هست و دما هم کمی خنک شده و باید که از اون طرف از این جاده های پیچ در پیچ دوباره برم به سمت پایین و احتمالاً دیگه فقط ارتفاع کم میکنم و از اینجا میشه این نمای بسیار زیبای این منطقه رو نگاه کرد. واقعاً عالی و بی‌نظیر هستش اینجا.
بدون تردید میتونم بگم که این منطقه و این مسیر زیباترین مسیری است که در کوههای آند طی کردم. نمای زیبا و بی‌نظیر که از ارتفاع بیش از 4700 متر بالای سطح دریا میشه دو دریاچه بزرگ و مهم منطقه آند رو تماشا کرد. دریاچه یانگانوکو اورکونوچا و لاگوناس دل بای یانگانوکو. این مسیر یکی از پرماجراترین راههای دسترسی به ارتفاعات واسکاران، بلندترین قله پرو، به حساب میاد. جاده باریک و پرپیچ و خم بین دیوارهای سنگی و صخره‌های عظیم کشیده شده و هر لحظه میتونه با تغییرات شدید آب و هوا همراه باشه. از یک طرف انعکاس کوههای پوشیده از برف در سطح دریاچه ها رو میشه دید و از طرف دیگه شیب تند و پیچ‌های خطرناک جاده که رانندگی رو به یک تجربه واقعی آدرنالینی تبدیل میکنه. این منطقه پر از چالش‌های طبیعی است. ارتفاع بیش از 4000 متر که نفس کشیدن رو سخت میکنه، سرمای شبانه که حتی در تابستون میتونه استخوان‌سوز باشه. همچنین تغییرات سریع هوا از آفتاب سوزان گرفته تا بارش تگرگ و برف در عرض چند دقیقه. باید کم کم از طریق جاده خاکی و سنگلاخی ارتفاع کم میکردم و به سمت پایین میرفتم. از اینجا دیگه باید رفت به سمت پایین و خاک این ورم یکم نرم شده، نرمتر شده و لغزنده. منظره رو نگاه کنید. از اینجا جاده های بیشتر پیچیده که بعد از اینجا رفت پایین میشه نگاه کرد، رو میشه دید و کامیل هایی که دارن میان به سمت بالا. عجب نمای از دریاچه. واو. این بسیار لغزنده است، خیلی لغزنده، پر از سنگ‌های ریز و درشت، بسیار لغزنده است. جاده هنوز بیشتر پیچ و خم کنید. جاده نفسگیری، واقعا نفسگیره. این هم یکی از دریاچه های این منطقه. دو تا دریاچه پشت سر هم هست اینجا که این یکیشه که طبیعتا آبش هم از این اطراف، از این کوه ها و از این برف ها و از بارون تامین میشه و بسیار زیبا هست. این از بالا نگاه میکردم چقدر زیبا بود. اینجا محل بسیار معروفی است برای خیلی از کسانی که میخوان بیان برای هایکینگ و ترکینگ و پیاده روی و خیلی ها میان اینجا این مسیرها رو طی میکنن و همینطور میشه کلی ماشین دید که تور میارن. تورای یک روزه هست که گردشگران و علاقمندان رو میارن و که اینجا برن یک روزی پیاده روی بکنن، ترکینگ بکنن. البته مسیرهای دیگه هم هست که چندین روز طول میکشه که کمپ میکنن توی کوه. کلا یکی از مکانهای معروف هستش. البته اون بالا کسی نیست، کسی معمولا نمیره، معمولا با دوچرخه یا موتور میرن، ولی این قسمت ها رو توریستای زیادی میان، گردشگرای مختلف از خود پرو خیلی میان و همچنین از کشورهای دیگه. کماکان جاده خاکی هستش، آفرود هستش و لغزنده، سنگ‌های بزرگی رو میشه دید توی جاده و فکر می‌کنم یه چیزی حدود 20 کیلومتر دیگه دارم تا اینکه شاید برسم به آسفالت. اینجا کلی اتوبوس رو میشه دید، ون رو میشه دید که میارن اینجا، گردشگران رو میارن و میرن برای گشتن در داخل این پارک ملی و حفاظت شده. بالاخره ارتفاع کم کردم و از کنار این دو دریاچه زیبا عبور کردم و رفتم به سمت شمال. بعد از عبور از چندین دهکده که برای چند کیلومتر جاده‌های آسفالت شده داشتن، باید وارد منطقه بسیار معروف و بی‌نظیری می شدم. منطقه‌ای به نام کانیون دل پاتو یا دره اردک. میرم به سمت منطقه‌ای به نام کانیون دل پاتو که یکی از مناطق بی‌نظیر و زیبای پرو هست
و پر هست از تونل، اینطوری که میگن. و چیزی که هست، من باید خودم رو تا چند روز آینده برسونم به اکوادور، و همین دلیل متاسفانه خیلی فرصت ندارم که یه سری مسیرهای مختلف رو اینجا برم و تجربه بکنم. به همین دلیل فقط بسنده میکنم از رد شدن از این مناطق. البته زیبایی‌های این منطقه هم اصلش همون منطقه‌ای که کلا باید با ماشین یا با موتور رفت. اینجا کانیون دل پاتو در شمال پرو هست، جایی که رودخونه ریو سانتا از دل کوههای کوردیرا بلانکا و کوردیرا نگرا عبور میکنه و این دره عمیق و خطرناک رو ساخته. مسیری مرتفع که جاده از داخلش رد میشه و به خاطر شرایط خاصش یکی از سخت‌ترین و هیجان انگیزترین جاده‌های پرو شناخته میشه. بیش از 30 تونل در این مسیر وجود داره. تونل‌ها باریکن، بدون هیچ نوری و بعضی وقتها فقط به اندازه عبور یک ماشین یا موتور جا دارن و در داخل خیلی از اونها به خاطر طول زیادشون تاریکی مطلق وجود داره. این منطقه اهمیت زیادی داره چون تنها راه ارتباطی بین این منطقه و ساحل شمال پرو هست. به خاطر همین سالها یکی از مسیرهای حیاتی برای حمل و نقل و تجارت بوده. اما چیزی که باعث میشه اینجا تجربه خاص باشه ترکیب طبیعت وحشی، رودخانه خروشان، صخره‌های عظیم و اون تونل‌های باریک و بی‌انتهاست که هر لحظه حس ماجراجویی و خطر رو به راننده منتقل میکنه. اینجا پر هست از تونل، 30 تا 40 تا، یه رقم خیلی بالای تونل اینجا هست. بعضی از این تونل ها واقعا بلنده، تاریک تاریک و باریک باریک. اگه یک ماشین بیاد که نمیشه. عجب فضاییه، عجب فضاییه. اصلا جنس سنگ ها هم فرق داره با هم به نظر من. این کوهی که رشته کوهی که از این بر اومده به اون بر، این دوتا به هم دیگه برخورد کردن. جنس که منظورم یافه سنگ ها هست. یه هم چیزی به نظرم میاد، یا اینجوری فکر میکنم. گفتم خوشبختانه امروز اصلا شنبه است. من یادم رفته بود امروز شنبه است. احتمالا به این دلیله که اینجا خیلی خلوته. توکو کلاکسون خبری هم نیست. حالا احتمالا اینجا چون پایین جای رودخونه است، محلیه که رودخونه از اینجا رد میشه و احتمالا باید بیام، یعنی برم دوباره به سمت بالا. وایانکا اسم این دهکده است. اسمام همه به زبان کچوا هست، زبان محلی منطقه آندس، زبان بومی. وایانکا سنترا هیدرولیکا کانیو دل پاتو. اینجا سد هستش و مرکز برق. تمام این تویتا هایلوکس هایی که رد میشن اکثرشون مال شرکتی هست که این شرکت هایی هست که اینجا مسئول سد هستن. همین رو باید مستقیم بدم. علامتش هم یک حالت توربینه و یک مسافرخونه کوچیک اینجا داره و معمولا اینجور مکان ها اینجا احتمالا برای کارکنان این سد هستش یا کسانی که حداقل توی این سد مشغول به کار هستن. معمولا اینجوری هسته چون دهکده‌ای هست که خیلی قدیمی به نظر نمیاد. کلی هست، طبیعتا بقالی داره و هیدن نشستن غذا بخورن. بومبروچو. فقط من نمیدونم که ادامه جاده خاکیه در مدت طولانی یا نه که باد لاستیکا رو تنظیم بکنم، ولی نه، ظاهرا هم آسفالت میشه هم خاکی. الان دوباره آسفالت شد، دوباره آسفالت خراب میشه. فعلا دست نمیزنم به باد لاستیکا
وقتی وارد این بخش از کوههای آند شدم متوجه شدم که این منطقه فقط یک جاده کوهستانی معمولی نیست. اینجا معادن زغال سنگ وجود داره و زندگی بسیاری از مردم روستاهای اطراف به همین کار وابسته است. از کنار جاده میشد کارگاه‌ها و کامیون‌هایی رو دید که در معادن زغال سنگ کار میکنن. در دامنه کوه کارگاه‌هایی قرار دارن که زغال سنگ رو استخراج میکنن و بار کامیون‌ها میزنن و کامیون‌هایی که این بارها رو حمل میکنن مدام در رفت و آمد هستن. نکته اینجاست که در دل طبیعت بکر و کوههای پوشیده از ابر صنعت معدن هم حضور پررنگی داره. تضادی که از یک طرف نشان دهنده تلاش سخت مردم منطقه است و از طرف دیگر یادآور فشار و آسیبی است که این فعالیت‌ها به محیط زیست وارد می‌کند. با این حال باید در نظر گرفت که برای مردم محلی این معادن فقط یک شغل ساده نیست، بخشی از تاریخ و هویت اونهاست که نسل به نسل منتقل شده و راهی برای تأمین زندگی خانواده‌ها بوده. کوههای آند فقط به خاطر طبیعتشون شناخته نمیشن. در دل این کوه‌ها منابع ارزشمندی قرار دارد که نقش مهمی در اقتصاد محلی ایفا می‌کنند. از کوههای آند به سمت غرب و اقیانوس آرام رانندگی کردم و طبیعتاً میبایست ارتفاع کم می‌کردم. بعد از مدتی به جاده آسفالت رسیدم. برنامه‌ام این بود که خودم رو به جاده اصلی پانامریکانا برسونم و بعد هم به سمت شمال و به سمت مرز اکوادور برم.